دنیا هم همون دنیاست، امام معصوم هم همون امام معصومه. اون موقع اسمش علی مرتضی و حسن مجتبی و سید الشهدا بود، الان اسمش حجت ابن الحسن. هیچی عوض نشده. نکنه مهدی بیا مهدی بیا گفتن ما به حضرت حجت مثل حسین بیا حسین بیا گفتن کوفیا به آقاشون باشه. حواست باشه رفیق. همه اینا رو گفتم برای این دلتو صاف کن. تا محبت دنیا رو از دلت بیرون نکنی رسیدن به آقات محاله. زهیر ابن قین تاجر بود، بزرگترین تاجر حجاز بود، هر چی دار و ندارش بود داد بزنش و همش مال تو. گفت تو پدرت در اومده این همه جمع کردی، اینا همه مال من. گفت آره. گفت خودت چی؟ گفت منم دیگه مال حسین.